سلام به همه شما دوستان عزیز. امروز در خدمت شما هستیم با یکی از جذاب‌ترین کوچه های شیراز. اسم این کوچه فیلی هستش. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید.